دوستان و قمای گل سلام. امروز نه آڈیو فایل که است تعلیمی است یا در دیگه زبان بگی ایژوکیشنل است و منی ازی که است ما درباره دو موضوع که است میخوایم بسیار مختصرا گپ دیم. اولنه موضوع که است لانگ ترم ایڈاپٹیشن جسم انسان که است در انگزایتی و دومینش که است 4 لیولی انگزایتی که است. پیش از اینکه ما بخوایم درباره انگزایتی گپ دیم یا درباره این دو موضوعی که ما ذکرش کردیم درباره از ناکست ما گپ دیم، ما کست اول میخوایم یک تعریف داشته باشیم. مو کست از سینیتی که اور کست مو در فارسی میتونی بگی هوشیاری و از اینکه مثلا مو وقتی که گپ از سینیتی گپ میزنی باید کست مو در نظر خو بیلی که سینیتی یا مطلب هوشیاری کست ای کست کلچرلی ریلیونت چیز است، یعنی کست ایر شما از یک فرهنگ که در دیگه فرهنگ یا ایتر بگی که از من یک مردم تو در من مردم دیگه موری میتونه باز کارای فرهنگی یک مردم که است در پیش چیمی مردم دیگه کست اونا کست کارای دیوانگی کست معلوم شونه، لیکن پیش از اون مردمی کست بالکل نارمل کست حساب شنه، بالکل سین حساب شنه، بالکل حساب کنو ایتر کنه که مطابق عقل است. پس این چیز را کست شما باید دید شما باش است که سینیتی یا مثلا کست هوشیاری کست ای که کدام جای نارمل است یا کدام جای اب نارمل است مو یک یونیورسل کست مو دفینیشن نداره، بلکه کست کلچرلی ریلیونت است و ای تر بگی که مطابق فرهنگای مردم است. خب دینوانی یک مثال کست ما میخوایم بیدم اول کست تا که مطلب برای دوستا کست کم واضح تر شونه. دینوانی مثال کست بعضی کلچرل ها هست شما تامش خبر هستند که منی ازو کست شمانیزم کست کافی عام است و شما خبر هستند که شمانز کست بعضی اش کست کالای عجیب غریب موشه مطلب ٹکڑای کالار کست ده سر روی بستن مختلف اقسام مورامزنه بلی روی کست پینتینگ ونه مثلا کست مختلف طریقه داره، لیکن بعضی اش کست آتش داغنه ډول میزنه مختلف عجیب غریب آوازا کست بالنه گیردی آتش کست ډول میزنه دیگه بعضی اش کست نشاور چیزا کست یا که مخره یا که میکشه که تا که مثلا کست مقصد زی است که او کست ما قد ارواح کست گپ میزنم و در توریزی کست بعضی از نا کست معالجه مثلا مو باز ناجوریار کست علاج منی خوشم خبر است که منی یک مختلف یک مختلف انواعی کلچرها است بس یک انسانی که مطلب شمان است که قرارمونه دیگه منی خودونی از او فرهنگا کسته اینا بسیار کسته یک نارمل چیز حساب شه، بلکه حساب کنو که و آدما کسته خاص حساب مشم اینا کسته خاص قابلیت داره که اینا میتونه قد ارواح کمیونیکیت کنه گپ دیه. پس لیکن اگر امی تا کارا که مثلا یک شمان مونه و من یک کلچر کسته بالکل قابل قبول چیز است، اگر امور شما کسته بورنده منی آفیس گو کنه فر مثال گو کسته یگو جای میتینگ است گو کارپوریت تایپ میتینگ است که مردمات هم سوت بوت کده ششتن درباره بیزنس والا مسائل نه یک آدم کسته بال شونه او کسته همزی والا آوازای که شمان ودر نمزو والا کنه و نشه کنه و دانس کنه و جیغ دیه و ای کارار کنه بس مردم کسته چکار نمو مردم سرش خلاص نمشه که آدم کسته چر دروی تر کار مونه بس همزو خاطر کسته مردم میتونه بگیاری کسته امی دیو نشته میر کسته شمو کسته ببرینی کسته زردی علاج داره. پس در دیگه زبان کسته سینیتی هر کاری که مطلب انسان ها مونه اگر او تور تنیستی اکسپلین کنی مطابق عقل تور قبول کنی تو کسته ایک سین اکت است. سینیتی مطلب یک انگریزی لفظ دیگه مطلب فارسی شد کسته ما کلوزترین چه در نظر از ما کسته هوشیاری کسته ما گفتم میتونه آدم که ده هوش و حواس خسته. پس لیکن اگر تور اکسپلین نتنستی یگو اکت یگو کاری که گو کسمون اگر تور اکسپلین نتنستی بزور تو کسته گفته میتونه که یاری کسته هوش خور از دست داده یا هوش و حواس خور از دست داده. پس یاد دیگه یک مثال دیگه کسته شمار بدم. فر مثال کسته یگو کسر کسته اگر سک پیش مونه او کسته اگر جیغ زده تو تامونه پس مردم چر که میگن که یار یک آدم از پشت دست سگ کسته در او تو تامونه دی برای زی که مطلب جان خور میفوز کنه پس او جغزدو ازی و تو تاکدو ازی کسته او چر که اکسپلین میتنه او کسته بالکل نورمال حساب میشه یا اور کسته ما گفته میتنه که انسان کسته سین است، انسان ده هوش و حواس خسته کسته که سگ تو تامونه
لیکن اگر یک آدم که است همونطور جیغ زده تو تامونه تو میگن که نه پس پشت گو سگ است نه گو گرگ در روی پیش منه یا همونطور فالتو که است همونطور جیغ زده تو تامونه بس تو چرا که اکسپلین نمیتونی میگه یاری انسان که است شاید که است هوش و حواس خورا که است از دست داده ای دومنه مثالش که است مثالی فرهنگی نیه. ایر که ما میخواستم صرف اکسپلین کنم که اگر من یک فرهنگ و کارایی که بعضی مردم امونه که اگر چرا که تو اکسپلین میتونی پس اور که است نورمال حساب میشه، لیکن اگر تو اکسپلین نتونستی بازو که است چیکار میشه نورمال میشه. خو اینی دو پوینت که است یک سنیتی یا هوشیاری یا هوش و حواس که است دی کلچرلی ریلیونت است مطابق فرهنگ است و دومی است که تو اکتر که تو مطلب اکسپلین تنستی بازو که است نورمال حساب میشه، لیکن اگر تو اکسپلین نتونستی پس او که است اب نورمال که است حساب میشه. خوب اینال مو که است موری دا طرف اولنا ټاپک خو که است که اولنا ټاپک از مو که است جنرل ایڈاپٹیشن سنڈروم است. دیگه ای که است از خود خو یک نظریه پرداز در نام هنسلی که است و هنسلی مدل هم که است مگه شما که است و که است گوگل هم میتونه اگر گوگل کنین جنرل ایڈاپٹیشن سنڈروم برای دوستایی که میخواه این ټاپک رو مزید اکسپلور کنه اونا که است میتونه اکسپلور کنه، لیکن من که است یک مختصرا ذکر زور که است مونم ای جنرل ایڈاپٹیشن سنڈروم که است ای که است از خود خود 3 استیج داره. خب مقصد از این چیز است؟ مقصد از این است که جسم انسان که است چطور که است در منی لانگ ترم که است استرسار که است در مقابل زو جان انسان که است چطور که است از خود خود یک مقاومت نشون میده. یا فر مثال که است خب چرا ما یک موضوع انتخاب کردم اول بیله که مطلب ما پیش از اینکه چیزا بگم از خاطر از اینکه جسم انسان که مثلا می جسمی که مودره یا فر مثال خو برینم که است حصه جسم است، مغزم که است حصه اینمزی جسم است. ای مو که اداپت کی کده او اداپت مو که است خود یک نروس سیستم مطلب دو حصه در ایمان میخوام برای شما که است کامپلکس کنم، لیکن من میخوام ساده اشاره کنم طرف دیگه خود شما خبر استین که یک مو میگی سمپاتیک که است که اور که است مو فایت اند فلایت هم که است مو میگی و دیگهش که است مو که است اور پراسمپاتیک میگی که فر مثال که است اور مو که است رست اند دایجست هم میگی. خود شما خبرن شاوت هم که مو خواهم میشی تو رست اند دایجست والا حصه جسم تو که است اکتیویت میشه، روز تیم که تو بیدار هستی و خاص طور پر که در سیچویشنی که فر مثال تو جان تو در خطره فر مثال ای سمپاتیک ایسه جسم انسان که است برای زو چیزا که است اداپت شده نه که او زمان که است که تو جان تو در خطره فر مثال انسانا که در منی جنگلا که است زندگی هم که خالون جی جانورا بوده که شکاری جانورای دیگه الان که است گرگ بوده، سگای وحشی بوده، پلنگ بوده، فر مثال که است شیر بوده یا میتر مثلا که است دیگه جانورا بوده که مثلا که است شکار انسان ها رو میکده که اگر تو دازو سیچویشن که مش اگر تو اگر فیس میکده که گو پلنگ اچانک روی دروی تو مایا شیر مایا مثلا گرگ مایا یا گو جانوری که میتونه مثلا که است تو بوکش و بخره که است بعد این انسان که است سمپاتیک سیستم ایسه نروس سیستم که است او اکتیویت میشه که مقصد از او چیز بود که مقصد از او بود که تو یا که تو تا کنی تیز مطلب از منی خطر خود خور برو بدر کنی یا که فر مثال استادش نیو جنگ کنی بازمزی آردو یمزی چیز که است تو چیز میخواست تو میخوای که تو پورا انرژی دست تو که است د منی مسل تو باید د منی تا که تو بتنی تیز تو تا کنی یا که است تو جنگ کنی و تو هایلی الرت باشی نه مثلا تو که است صرف فوکس کنی پورا چیزا که است پورا انرژی مخص که است برای امزو که است کار کنه و بینایی تو تیز شنه تا که تو بینگرنی خطر که است تو برای زو بینگرنی بازمزو خاطر که است ای سمپاتیک حصه که است چکارن که خون رو که است از منی اعضایی که فر مثال د کارش که است دایجستشن است اینال فر مثال که است از منی معده تو که است از منی روده تو که است از این جگه که است خون را پس کده خون را که است د کجا میره خون را که است مبره د مغز تو تا که تو الرت باشی تا که اورنتید باشی تا که خوب صحیح هوشیار باشی چمایت که است دایلیت میشه پیپلز که است یا فر مثال دازرگی که چمایت کټ کټ میشه تا که تو بینگرنی خوب واضح خون که است سرکولیشن د چیم د مغز که است و متر که است د منی دل که است تا رفتار دل تو تیز میشه تا که تو بتنی تیز تو تا کنی خون پمپ کنه تیز تیز دیگه و لنگز تو که است دایلیت میشه تا که مثلا که است تو خوب صحیح نفس بکشی انرژی که است د تمام جان تو که است برسه و منی مسل تم که است هم اکسیژن میرسه هم خون میرسه تا که تو یا تو تا کنی یا که است استادگی کنی که است جنگ کنی. خو این نظام کی جوړ شده برای ځکه جسم انسان که است از خطرات انسان را بچاو کنه، لیکن این که است برای مختصر نه دیگه الفر مثال
تو خب 24 گنته خود خطره خب پساو نیست یا 12 گنته یا 6 گنته در روز یا 8 گنته خو نبوده. اچانک یگو نگو روز کست تو قدگو دنا گرگ روی دروی مشدی یا فرم سال قدگو سگ روی دروی مشدی یا قدگو جانور چیز روی دروی مشدی بازی کست برایستو مشد. لیکن فرق از او است که ما در جدید دوری که مثلا کس ما زندگی مونی خودشم خبر استن که تو روزانه که است میتونه تور از داها دنا تو ایمیل کست ریسیو کنی، داها دنا تو کست میسیجز کست ریسیو کنی، تکست چیزا کست ریسیو کنی. خب دیگه خب کمیونیکیشن خودشم خبر استن که ایمیل است و مسنجر است و تکست فون تو است و علاوه از که نیوزر کی تو مثلا که بله سوشل میدیا کی تو برو بدم شی تو اون که مردم های که جرو بیسو چیزا است و علاوه از که دیگه شما که ما روز ماهانه که موشه مثلا کسته تو انشورنس بدی، انشورنس گاڑی بدی، انشورنس اولی بدی، لایف انشورنس کسته تو بریس خود کسته بدی، بیل بجلی بدی کسته، بیل گیس بدی دیگه کسته. اگر تو اسکول میخوانی تو فیسا ازنار کسته، کتابا ازنار کسته، مدیکل انشورنس کسته خودشم خبر استن کی. و علاوه ازی کسته دازی شارع که ما میشنی یا فرم سال ده چیزی که میشنی هر روز ای دیزی است، دیزی است، دیزی تو بریزی پریپیر کو بریزی ای ناراض نشنه دیزیر مناو کو دیزیر مناو کو دیزیر مناو کو. خب برای هر کدام از نکرسته تو نه صرف تو پیسه ضرورت داره، وقت ضرورت داره، پریپریشن ضرورت داره. منیزو کسته هزار نو گپ شپ و جنگ و فساد کسته اینا تمامی هر چیزی از نکسته. هر ایمیلی که تو منی خاص طور پر اگر یک ایمیل که مثلا کسته یک امپورٹنٹ ایمیل است ای برای جان است اون موله ولی فایت اند فلایت است تور کسته اکتیویت نه بالکل اون موله ولی استرس است اون مو سیستم تور کسته چیزانه اموتر که تو فر مثال قد شیر کسته روی درو میشه یا فر مثال قد پلنگ رو میشه اون مو سیستم است تور کسته تو چکار نه اکتیویت نه بازی کسته چر کی بسیار زیاد هایلی انرژی کنزومینگ است. بزمزی خاطر کسته ټول ازی کسته بلی جسم تو کسته بسیار زیاد است. بزمزی خاطر کسته مو مادرن ناجوریایی که فرمسال که مو دره و یک کلان حسیش کسته اینمی کانستنت استرس است، کانستنت لارج اماونت انرژی کنزمشن است. یکی متما چند ناجوریار مگم که فرمسال کسته منی معاشرہ کسته بسیار زیاد شده منی مادرن چیزا کسته یک کسته کانسر است. شما خودتون خبر است که کلان مطلب کانسر خیلی بلوک وجوهات کسته داره لیکن یک کلان وجهش کسته استرس است که چرا که تو کانستنتلی جان تو کی دبل انفلیمیشن باشه، کانستنتلی جان تو منی های انرژی والا کسته کنزمشن والا کسته می فایت اند فلایت والا استیت کی باشه نی کسته بله سیلز تکسته بلی جسم تکسته کافی زیاد کسته سر انداز میشه. علاوه کانسر کسته ناجوریای دل کسته خودشم خبر انواع و اقسام ناجوریای دل کسته یک کلان کنتریبیوترش کسته می است که انسان د کانستنت استیتی استرس است. و دیگه ناجوری که مثلا کسته متابولیک دیزیز است. دیگه متابولیک دیزیز کسته هم کسته کلان وجهش کسته استرس است. پس دینالی ای استرس رم یک چیز دیگر هم کسته مو باید قچی فرق کنه نه که استرس قد انگزایتی کسته دو مختلف چیز است. استرس کسته یک بیرونی قوت است و چیزایی که جسم است رو بلیش که اثر انداز میشه بلی مقصد بلی چیزی کسته یک بیرونی است. انگزایتی کسته یک اندرونی ریاکشن است برای استرس هایی که دبیرو است. خب یک بیسیک دفینیشن کسته ما اشته شد اینال کسته مو موری اینا د نظر زما کسته که مو تیار است برای ازی که مثلا کسته مو امو چیزی خور کسته دبنیزی کسته بیان کنی امو جنرل ایڈاپٹیشن سنڈروم رو کسته ما اینال بگیم. خب ما ریزی گفتم که مثلا کسته و سه استیج داره. نارمالی کسته انسان جسمش کسته دوستا شما تو هم شما خبر است این منی 19 شما خواندین اور کسته مو هومیو استیسیس میگی جان انسان کسته او همیشه کسته دمنی بیلنس است تا که مثلا کسته گو چیز ور اوت اف بیلنس کنه. خب اینالی استرس کسته گو تر چیز است که جان انسان رو کسته اوت اف بیلنس نمیتر که ما شما فایت اند فلایت والا کسته گفتم و شما یال سرچ خلاص میشه که چطور کسته هومیوستاسیس تو کسته دیسرپت میشه از منیزی کسته. خب اینالی کسته مطابق از هنسیلی مدل جنرل ایڈاپٹیشن سنڈروم کسته تو سه استیج داره. اولنی استیج کسته او کسته جان است کسته دمنی الارم کسته مایه. خب در نظر از ما کسته پس منی
خب با دوم استیج که است جسم است که است دمانی رزिस्टन्स که است مور خب الارم دیگه متر که ماش مور گفتم دمانی الارم استیج که است فایت اند فلایت چیزی تو که است الرت میشه باز دوباره که است برشم ریپیت نم که مثلا که است رفتار دل تو تیز میشه چمایت کټ کټ میشه بعض مردما که است شاش بندک میشه بعضیا که است شاشی که است شاشی که است بلیش که است مور بخشش باشه دیگه خو برای تعلیمی چیز است مجبوری تو چیزار که است باز بگی بس تو میدانه که است پورا جان که است بیلرز بیل دینوان یک مثال که است ما برایش بدم برای مدرن لایف که است فر مثال که است تو गाड़ी तो कैसे तू दबने तेज रफ्तारी कैसे दरो मोरी अचानक कैसे ये गो सड़क दिगा कैसे गो गाड़ी दिगा द तेजी कैसे माए वो तू करीब की मस्तन तुर कैसे दे अगर तू फ्रॉम साल तू दे में तना गाड़ी माड़ी कैसे कल्टी बखरा खुलासा कैसे तू मिसमनी अमी की یک دفعه کی تو گاڑی رو میگنی تو خو اکسپکت نم که اچانک د تیزی مای و تو نه د تیزی و بریک میتنی نه چیزا کسته میتنی دیگه دفعه چمای تو کسته کټا کټا مشو رفتار دل تو کسته تیز مشو رفتاری نفس تو کسته دفعه تیز مشو پورا جان ته دفعه لرزانه بزازو بات کسته ای کسته چیز است ای کسته الارم استیج است یعنی اول نه استیج ازی کسته است بس ازو بات کسته جان تو کسته کوشش مونه چیکار کنه کی واپس تو طرف هومئوستاسیس برامی الارم استیج تو کسته بسیار های انرژی کنزمپشن داره بسیار زیاد کسته انرژی از منی جان تو میگیره خب تو گاڑی تو ټکر نه مونه یک دفعه سر خلاص میشه که خو گاڑی تو ټکر نه کد گاڑی تو د کنټرول ماده تو دوباره کسته بله سڑک کسته دوباره رفتار خور مینټین یا فر مثال کسته تو موری از بعد رفتار دل تو واپس صحیح میشه چیمایت کسته مو دایلیشن کشته واپس کسته نارمال میشه بس لرزش جان تستستی کسته روگ میشه نفس تم کسته استستی کسته نورمال میشه ایر کسته مو رزिस्टन्स استیج میگه این کسته دیومنه استیج هستم لیکن شما ایمیجین کنی یک سیچویشن یک مطلب یک اکسیدنت تو میس کردی و رفتی از بعد کسی تو نورمال شدی خود تو یک جٹکا خو لگید لیکن تو کسی از بعد خود نورمال بنی لیکن شما یعنی اندازه دین که تو د یک استیج است فر مثال کسته می امو لمحه کار اکسیدنت والا کسته او کسته صرف یک لمحه کسته نباشه تو کسته د منی روز کی فر مثال تو کار منی 8 घंटा کسته تو مسلسل نمزو والا استیج کسته اپ اند داون تو کسته از منی سیچویشن کسته تو تیر میشه دنوان مثال کسته تو یک دنه باس داره و جای که تو کار منی فر مثال کسته تو یک صاحب کار داره کیو کسته کم بدخوی است دیگه و تمام روز کسته بلیس تو کسته نقمز ده و یا بلیس تو کسته تیم جیغ مزدار تیم که بلیس تو جیغ مزدار تیم تو که بلیس تو جیغ مزدار یا نقمز نه یا نمزو علا تو اونمور لیول استرس کسته بلیت مرموتر که تو فر مثال کار تو गाड़ी तो में खास दिगा गाड़ी कस्ते एक्सीडेंट करना अब वो फाइट एंड फ्लाइट चीज़ें तो कस्ते एक्टिवेट शुदा दिगा आले के तू अंदाज़ा दे अगर तू एक लम्हा हस्ता हो खैर ये कि मसलन अगर तू रोज़ की कार मोरी हफ्ते 5 रोज़ की तू कार मोरी या फर मिसाल द रोज़ की तू एक 8 घंटा की कार नहीं मनी जो कस्तार तम की उर कदस्तुर दुरी मुशा ये कस्ता एनिमी फाइट एंड फ्लाइट वाला चीज़ें तो कस्ते की दबने बाया खुद जान तो ता एक लेवल रखस्ता मेंटेन मने अमी दुमने स्टेज जिर कस्ता की यानी फर मिसाल कस्ता अब रेजिस्टेंस रखस्ता की मो गप शमिज नहीं लेकिन शुमो खुदायात च खुबाश कि मसलन कस्ता बसियार हाई एनर्जी कंजम्पशन वाला अस्ता या हफ्ता 2 हफ्ता 3 हफ्ता 4 हफ्ता 1 साल 2 साल 3 साल जान तो मेंटेन कोशिश न की खुद बराबर बेले ताकि एक जगह कस्ता जो बात कस्ता दिगा जान तो कस्ता पूरा एनर्जी की दश्त तो कस्ता एनर्जी खुद कस्ता एग्जॉस्ट होना एग्जॉस्ट की कद एनी कस्ता तू दमने सेमने स्टेज कस्ते यू कस्ता वो स्टेज कस्ता मो एग्जॉस्शन कस्ता मो गिदे उडवान की मतलब जिस्म तो कस्ता ब्रेक डाउन मने या और कस्ता मो चीज मगी और मो कस्ता द नॉर्मल चीज कस्ता मोगी बर्नआउट कस्ता नाल शमो अगर फुल एक हाईली स्ट्रेसफुल कस्ता फुल प्रेशर वाला कस्ता شما سمستر اگر داشته باشین د اند آخرای سمستر تو کسته فول برن اوت میشه تو دیگه گرما دیگه دیل مکسته فول مرض خواندو کسته بیزاره یا فر مثال کسته تو انرژی توانایی نم بله تو فوکس نمیتنی بله چیزی کسته چرکی تو یک 4 نیم ماه که فر مثال سمستر است مندد یا سکول ایئر است کی بود یا فر مثال تو کی د کار کی است تو مسلسل جسم است کسته مینٹین کرده های انرژی والا کسته بس یک لیول که میرسه زود یک فکر تو که برن اوت شدی نه تو نمیتنی
تو مثلا فوکس لیول کست مثلا چرک انرژی تو توتالی کست منیزی کست توتالی کست اگزاست کده خود کست. یا فر مثال اگر شما ریسرچ منین یا فر مثال کست یا مثلا گو رایتینگ ولا کسی در بعض اوقات شما رایترانم کست شما میگن که یار کتاب شروع نه بلیز یا گلوگ ریسرچ منه مواد کست فوکس نه رایت نه ری رایت نه رایت نه ری رایت نه یک دفعه خو هایلی استرسفول کار است، هایلی انرژی والا کست. یک زمان میگن که یار ما کست دیگه نه خنده میتونم نه کست ما چیزا میتونم او چیز میگه ایر کست استیج برن اوت کست میگه نه لیکای کده کست میتونه. پس تو ضرورت داری جسم انسان خو ما چرا میگم سی استیج از خاطر ازی میگم که تو د عنوان یک انسان کست مو د عنوان یک انسان کست مو برای جسم مو کست مغز مو کست برای ازی علا ماحول کست ساختہ نشده مو کست اڈاپٹ نکده برای ازی چیزا کست. پس یہ هایلی استرسفول انوائرمنٹ که مطلب مادرن لائف کی داره تو ذره دی بریک داره. تو چای که استودنٹ استه، چای که کارگر استه، چای که بزنسمین استه، چای که استه تو ذره داره که فر مثال کسته ہفتے ایک دفعہ یا ماہ ایک دفعہ یا مطلب سال ایک پیریڈ ایک دورانیہ کستا تو قرار چھٹی کنی خاندور چھٹی کنی چیزر چھٹی کنی تو کستا بوری ایک ریلیکسنگ ماحول ایک جائی کستا کہ تو دا خود کستا رسیدگی کنی تاکہ مطلب سینیٹی خورتو نگاہ کنی ہوش حواس خورتو کستا نگاہ کنی و جسم خورم تو ایک ٹائم بھی دی کیوں کستا بریزی کستا ریکاور کنی دیگه یک اینی کستا مین پیغام ازی کستا بود خوی نالی مو کستا موری کستا مو کستا دا طرفی دیومنه تاپیق کسته منه دیومنه تاپیق کسته مو 4 لیولی انگزایتی کسته مو کسته گپ شرمیزنی خوب انگزایتی کسته خود خو 4 لیول داره. خوب اولنا لیول کسته کی اور کسته مو مایلد انگزایتی مگی یا مثلا گور مو هلکا انگزایتی کسته مو وگی کسته خوب است دیگه نال فرم سال از خاطر چیز خوب است از خاطر ازی خوب است که ایر کسته تو را الرت نگاه منه کسته تو را اتنشن تو کسته فوکس کسته تور کسته نگاه منه. البته مطلب تو یک چند خواص داره دیگه چند سیمپتومز کسته داره که او مطلب سیمپتومز چی مثلا تو کم ریستلس مشی مثلا کسته و تو د قراری ایریټیبل مشی فرم سال کسته تو د قراری قار تو ما یگو کس که گو گب بگا تو د قراری دستو بد می لگا نورم بعض اوقات فور نارمل گبا میتن دستو بد بھی لگا تو مطلب کم خاو تو فر مثال سی خاو نری تو مثلا کسته کم بیچینی کسته منیز تو کسته میره لیکن برای ای کسته فایده مند والا است. خود چطور فایده مند پیل کسته ما یک مثال بدم دینوانی مثال کسته تو یک استودنت استه صبح کسته تو یک کټه پریزنټیشن لري که مثلا کسته تو ډیټرمین نه فیوچر تو یا ډیټرمین نه که تو پاس مشی یا فیل مشی حال اگر تو فر مثال تو یک مایلد انگزایتی که تو کی انجی داره او کسته خاطر زی خوبه که تو را الرت نگانه تو رو اتنشن نه بس تو کسته موریم که خو یار ما کم بیچین استه دیگه ما خدا خبر چی مو کسته چطور شونه بس مزه خاطر تو اتنشن خورا فوکس منی مورد فی دیگه کسته سلایدای خورتونی خو تمامی چیز کسته د پراپر اوردر استه تمام چیز خوب د صحیح ترتیب کسته استه وزباتونی خو منی زیگو غلطیانی استه بزبات تو کسته سلایدای خور کسته یک دفعه تمامیش کسته میخانی تونی خو تمامی پوینت ها کسته ما کسته میتن چیزا کنم یا بعضی آدم کسته مور روی دوری اینا کسته استادم شاید فر پریزنتیشن خو میده خو چه خدمت منی زی تایمینگ کسته میتنه باشه یا فر مثال کسته پریزنتیشن از ما کسته چطور میتنه برای مردم کسته جاذبه داشته باشه یا مثلا کسته ما اگر از ما سوالا شد ما سوالا کسته چطور کسته جواب بدم دینوان مثال اگر تو زیرو انگزایتی داشته باشی خب بس تو نه اول خود تو شاید پریزنتیشن تیار ده کنسلایت خب بعضی اگر تیار کنی هم تر سرسرکی والا کسته بس تو نه اونار کسته ترتیب شرطوخ کنی نه غلطیاش کسته برو بدر کنی نه ور کسته چیزا بدی سب ټیم کی اور ټیم پریزنتیشن شونه کی تو کنی طرف سلایدا تو کنی یس کچھ آمد یا خو یالنج ما چیز بگم یا این چی بگم گو کس کی تو سوال تو پرزان کنی تو خبرت نواشی کجا باشه. پس مایل انگزایتی کسته برای تو خوب است. مایل انگزایتی کسته تور الرت میره تور کسته اتنشن تور خوب بلی فوکس کسته تور نگانه و
تور کست تیار میله دیگه برای یک سیچویشن زر کست فیس کدو کست تور تیار میله دیگه. خب منیزو کم مطلب یک رسلسنس یا بیچینی و منیزو کست تو ایریتیبلیتی است دیگه. مثلا کست تور گو ریز چیزا کست تو شاید قارد و ساختہ کنه. فر مثال کست او چیزایی که نورمال ده منی لایف دی کست نورمال گو کست گو گب گه یا نان نباشه یا فر مثال گو چیز باشه ساختش نی یعنی چیزا کست ده منیزو کست دره لیکن کست بریست کست بینیفیشیل است. خب مادریت انگزایتی د چیزا کست کم مسئله دار است. مسئله دار است خاطر ازی است که وقتی که تو مادریت والا کست انگزایتی مایه منیزی کست رفتار دل کست تیز میشه، رفتار نفس تو هم کست منیزی تیر میشه و تو کست میتونی کم فیزیکال دیسکمفورت هم شنی. ما خدا بیامرز طاهر خان کست ویدیوهاش کست دیاد مای د منیزی کست خدا شر کست بیامرز خدا شر رحمت کنه. البته او کست یک گپ زدت که منی حاضر کست بسیار مشهور شده. او کست اصل امی مادریت انگزایتی کست ذکر شروع مکرد که میگفت انسانی ور خطا کست دو دفعه در رستوران موره یا دو دفعه کست بخشش باشه گلاب درویش میکستم پیخانه کستم ور. خب او چی کاری که مثلا کست نشانی فیزیکال دیسکمفورت است نه. فر مثال بعضی اوقات کست بعضی جان چی درد میکره کست، بعضی اوقات بعضی حتی میتونه ده حد فیور کست منیزو کست بورینی تمپریچر جان چو خاص بالشن کی ده حد تب کست دینوانی بخار کست دزو لیول برسه. خب منی مادریت انگزایتی کست مسئله ای ترسته که تو برای یک مسئله فوکس منی، تو در یک وقت صرف در یک وقت چیزا منی بزمزو خاطر تو بیگ پیکچر کست تو چیکار منی بیگ پیکچر کست تو مس منی یا ای تر بگی که فوکس تو کست نیرو منه بله ایمیدیت کنسرنز تو کست مو چیزایی که بزمزو خاطر تو میتونه بسیار اهم مسائل دیگر کست مس کنی چرا که تو ایمیدیت کنسرنز تو مو که روی تو مسائلی که سر دیست است تو بلیزو خاص فوکس منی که تو میتونه یک چیزایی که بسیار اهم باشه اونارم کست تو از دیست بدی. دینو علی مثال کست تو یک استودنت استی که تو میخوای برای امتحان تیار کنی لیکن گو مسئله دیگه کست پیدا میشه انج کست بزو اگر تو یک مادریت انگزایتی و تو یک مادریت انگزایتی لیول بده تو بهتر بلیزو مسئله قص فوکس کنی که تو از بلی سکول خصی پراپر کست فوکس نتنی بیگ پیکچر خونوی دیگه او مستقبل تسته و تو بوری دیگه تو سی پریپیر نشنی چیزا نکنی نمبرای تو تا بوری یا مثلا کست تو منی سکول کست تو اونج کست فیل کنی کست. پس استام کٹا مسئله برای مادریت انگزایتی یعنی است که تو فوکس صرف در یک و بلی یک چیزا میتنی. لیکن اگر این استیج کست پروگرس کرده بلی سیویر انگزایتی رفت بله یک شدید انگزایتی لیول کست بله شدید رفت تو حتی که امو صلاحیتی که تو صرف میتونی برای یک مسئله کست فوکس کنی امزو هم کست تو پس میشه تو امو مسئله کست تو صرف در یک وقت بله یک اسپسیفیک دیتیل کست صرف تو بله یک حسی از اون مسئله کست فوکس میتنی. یعنی در دیگه زبان کست تو امو صلاحیتی پرابلم سالوینگ خور هم از دست میدی. بورد منی مادریت انگزایتی خود تو در یک وقت کم سے کم برای یک مسئله فوکس میتنیست نه تو صرف بیگ پیکچر رو لزوم کردی. لیکن منی سیویر انگزایتی کست یا منی شدید انگزایتی کست تو صرف یک حسیش کست فوکس میتنی و تو امو پرابلم سالوینگ چیزی خورم کست تو از دست میدی. از خاطر زی که تو از بس که ذهن تو کست از بس که کلو تیت میشه وازی کدام خطرناک نیکست لیول شکسته که چارم نه لیول شسته و استه پینیک اٹیک کسته اور بگی که دزو لیول که تو پینیک وقتی که تو دمانه پینیک که تو مایی کسته تو توتلی از قد ریالیتی کسته تو چیزا مشی قد ریالیتی کسته بالکل دیتیچ مشی امزو حقیقت گرد برد کسته امزو کسته بالکل چیزا مشی مغز تو کسته توتلی یک دفعه کسته بلنک مشه. البته این میتونه مثلا کسته بریک چند سیکند وری نارملی کسته پینیک اٹیک مشه یا بور برای یک منت وری کسته پو چیزا مشه که تو بالکل ایموبایل مشه بالکل تو امو حرکت خور کسته از دست کسته میدی دیگه ازو کدام چیزا کسته که تو بیتنی هلوسینیت کنی یو چیزایی کسته تو بینگرنی که حقیقت کسته نداشته باشه دیگه ای کسته و استیج است که فول شدید خوف است و انسان کسته ده دیلوژن ما بعضی انسان کسته صلاحیت کمیونیکیت کدوی خو صلاحیت گپ زدوی خو صلاحیت چیزی خورم کسته از دست میده. خب دوستان در نظر از ما کسته ای امی قض کافی است. ما نمیخوایم کسته شمور مزید معلومات داده امی قض کی گفتم شمور کسته انکشیس کنم
یا شمار کسته پریشان کنم یا مزید کسته می چیزایی که گفتم میره مزید کامپلکس کده امو گرفتی که تبال داشتین امورم کسته چیزا کن خود جو خبره که یک ٹاپیکی که لانگ میشه نه کافی که دور دراز میشه و زیادم امو صلاحیت فوکس کدو خمز دست میده. خب دوستا اگر شما گو سوال دارین یا گو کامنت دارین ما خوشحال میشم دم کامنت سیکشن که است سوالای که است لیکای کن ما خوشحال میشم که گو کامنت دارین هم د کامنت سیکشن که است برسنین سوال کامنت نظر انتقاد که است تمامیش که است ویلکم. خب شما اگر روستم توغنین روستم گوش منین بخشش باشه چرکی ویدیو نی روستم توغنین روز شما خو روستم گوش منین روز شما خوش اگر شاوتم تو گوش منین شاو شما خوش یک جان تشکر.